bypassed the Afghan government. The Taliban was killing our soldiers, a lot of them, with snipers. این ششمین دوره پیام انتخابات رئیس جمهوری آمریکاست که مسئله افغانستان در آن مطرح می شود. نشانه‌ای از نقش واشنگتن در 2 دهه گذشته در مسائل افغانستان. 5,000 Taliban terrorists released. And Abdul is the head of the Taliban. محمد جواد رحیمی شعار این روزهایش این است: بیایید متحد شویم و دونالد ترامپ را متوقف کنیم. شهروند افغان آمریکایی که حدود 11 سال است در این کشور زندگی می کند. او حالا نماینده منتخب حزب دموکرات‌ها در ایالت کالیفرنیا در غرب آمریکا است و امیدوار است که قدرت تا 4 سال دیگر نیز به دست دموکرات‌ها باشد. جمعیت حدود 200,000 نفر افغان‌ها در آمریکا آنقدر نیست که نقش عمده‌ای در انتخابات این کشور داشته باشند. آقای رحیمی به این نظر است که با برنده شدن کامالا هریس یکی از مهمترین پیامدها هموار شدن مسیر برای پذیرش دائم پناهندگان افغان است که در آمریکا فعلا در بی سرنوشتی به سر میبرند. خانم هریس یگانه کاندیدی هست که برای آینده بهتر در آمریکا و برای یک آینده بهتر با دنیای بیرون از آمریکا طرح و پالیسی و برنامه دارد و در این حال یگانه کاندیدی هست که از تجربه بسیار خوب، از تحصیلات عالی و خوب و در این حال از یک شهرت بسیار خوب برخوردار می باشد و باورمند هستم که دولت بعدی در آمریکا تحت زعامت خانم هریس یک دولت خواهد بود که نه تنها برای نهادی نشدن عدالت، برابری و ارزش‌های دموکراتیک در آمریکا بلکه در دنیای بیرون از آمریکا هم مفید و مؤثر تمام خواهد شد. در اردوگاه دونالد ترامپ هم شمار از افغان‌ها از نامزدی و حمایت می‌کنند. 1.5 ماه پیش کارزار به عنوان کمپین افغانستانی‌ها برای ترامپ آغاز شد که مخالفان حکومت طالبان هستند. در اعلامیه آغازین این کارزار آمده است: قدرت آمریکایی‌ها تنها نیرویی است که می‌تواند در برابر حکومت وحشت طالبان در افغانستان ایستادگی کند. مأموریت ما ساده است: بسیج جامعه ما در حمایت از رهبرانی که به دفاع از سیاست‌های حیاتی ادامه می‌دهند و اطمینان می‌دهند که هم منافع آمریکا و هم آرزوهای مردم آزادی‌خواه افغانستان حفظ شود. دستاندرکاران این کارزار به این امیدند که دونالد ترامپ در قامت رئیس جمهوری برای دومین بار در سیاست آمریکا با حکومت طالبان تغییر عمده‌ای ایجاد کند. در دوره قبلی رئیس جمهوری دونالد ترامپ نماینده‌اش توافقنامه پایان حضور نیروهای آمریکایی در افغانستان را با نمایندگان طالبان در دوحه قطر امضا کرد و مسیر را برای ورود طالبان به کابل هموار کرد. جنگ آمریکا در افغانستان از سال 2001 تا 2021 طولانی ترین جنگ تاریخ آمریکا است. 4 رئیس جمهوری این کشور، 2 دموکرات و 2 جمهوری خواه درگیر این جنگ بودند. 2 دهه حضور نظامی آمریکا و ائتلاف بین المللی در افغانستان با عنوان جنگ علیه ترور آغاز شد. آمریکا در مسائل مختلف افغانستان دخیل شد، از جنگ و سیاست تا پوشاندن جامعه دموکراسی بر تن جامعه عمدتاً سنتی افغانستان. پس از 20 سال جنگ و توافق خروج آمریکا با طالبان و خروج از افغانستان، اوضاع با چرخش تمام باب دل طالبان شد. حالا سوال این است که در مورد برخورد با مسئله افغانستان تحت حاکمیت طالبان کدام نامزد به دنبال تغییر است؟ امیدواری است که حکومت بعدی ایالات متحده آمریکا چی حکومت به دست جمهوری خواه باشه، چی به دست دموکرات ها باشه، یک ارزیابی اینا صورت میگیره از سیاست خارجیشون در قبال تمامی کشورها و به خصوص در مورد افغانستان اینا حتما ارزیابی میکنن، تیم جدید تحلیل خود میکنن و انتخاب‌های هم خواهند داشتی که چی تغییری در سیاستشون به وجود میاد. من اطمینان دارم که از هر دو حزب فرق نمیکنه کدامش در حاکمیت بیان، یک تغییری را ما و شما شاهدش خواهد باشیم در قبال افغانستان که تغییر امیدوار هستیم تغییر مثبت باشه، با در نظر داشته که طالبان بیشتر از 3 سال حاکمیت در دستشان بود و اینا به صورت کامل ناکام بودند و تمام وعده‌هایی که به آمریکا و جامعه جهانی کرده بودند وفا نکردند. مقامات حکومت طالبان تاکنون در مورد انتخابات رئیس جمهوری آمریکا ابراز نظر رسمی نکردند. آیا حکومت طالبان رئیس جمهوری دونالد ترامپ را به نفع خود می‌داند؟ سیاستمداری که پیش‌بینی‌اش سخت است. یا آمدن کامالا هریس از جانب دموکرات‌ها که در دوره قبلی هم بر طبل لزوم خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان می‌کوبیدند و در نهایت برنامه خروج را عملی ساختند.
هر گزینه‌ای که روی میز 47مین رئیس جمهوری آمریکا در قبال افغانستان باشد بعید است گزینه مداخله نظامی مستقیم شامل آن باشد، چیزی که برخی از افغان‌ها از جمله مخالفان حکومت طالبان خواهان آن هستند. به نظر می رسد که برای آمریکا نمی شود حکومت طالبان را نادیده گرفت و نمی شود افغانستان را کاملا در اختیار طالبان قرار داد.